فتای لا علی لا سیف الله ذوالفقار مصطفی میگفت که من بازی حقمه، مرتضی گفتا که من راضی حقم، مصطفی گفتا که حق با من بگفته، مرتضی گفتا که حق از من شنافت، مصطفی گفتا که من با حق بودم، مرتضی گفتا که من خود حق بودم، مصطفی گفتا که به چون و چراسته، مرتضی گفتا که او همچون ماست، مصطفی گفتا که سری لا فتا، در شبی معراج دیدم در سما، گر تو دیدی لا فتا اندر سما، مرتضی گفتا همه در شان ما، مصطفی گفتا که پس غوغا چراست، مرتضی گفتا که با نادان بلاست، مصطفی گفتا نبوت با من است، مرتضی گفتا کفی پایی من است، مصطفی گفتا خداوندی جهان، مرتضی گفتا منم تحقیق دانه، مصطفی گفتا که پس قادر تویی، این جهان ها جهان حاضر تویی، پس تویی غیره تو دیگر کس نیست، گفتگوی این جهان از بر چیست، مرتضی گفتا بگویم با تو من، بشنو از من ای برادر یک سخن، چون ز اول تا با آخر من بودم، گاه و ویدا گاه پنهان من بودم، آدم و حالم نواش تیر بود، نه زمین آسمان نه تیر بود، آسمان را با زمین افراشتم، بعد از آن تخم به آدم کاشتم، تو به چشمی سر شناسا شو دلا، تا شود روی دلت سوی خدا، من دو خانه آفریدم بر شما، یک ز نور و یک زناری پر بلا، آن که از نور است آن جایی
خوش است آن که از نار است نامش دوزخ است و زلاست بر این هر دو سرا گمراه را دوزخی تفسان روا در جهان هر کس به هر راه شده هر کسی از راه آگاه شده قبل دیگر ما لمردم باز خورده قوم دیگر مال پاکان را ستارده قوم دیگر از پی حجو نماز قوم دیگر از پی فسکوی مازه قوم دیگر از پی حجو نماز قوم دیگر تخم پاکان را نواخته یا حلی دستی منو دامان تو دین و حیمانم فدای نام تو یا حلی آگاه تویی از سر کار ما گناهکاریم توی آمرزگاره هر کسی نشناخت علی را در جهانه در زیان و در زیان و در زیانه هر کسی بشناخت علی را در جهان در امان و در همان و در همان ای باز در جلوه درا نغمه سرای وقته گشا توته فکرم با ودار شبه ترنام بنوا فکر چرا ذکر خدا گویم اجا ساز بیان گوی عیان شد نغام ورد زبان از دل و جان ذکر خدا را جا حاضر و پیدا ز سری تا بس و ریا همه جا ناظر و بینا احدی لم یزل است آن ملکی به بدل است آن ابد است آن ازل است آن که بود روز الستو و توحید خداوند کجا کس به کمالش نبرد را به جلالش نه تفکر به جمالش من شبها به خیالش شب و روز و سالش که خداوند ز قدرت ما و خورشید
باور کند او باز سها بارد و با دارد و سن کشد چشم از خارا مرغ از بیضه برارد پس از آن بال و پرارد ثمر از هر شجر آرد شجر از هر ثمر آرد پدری به پسر آرد پسری به پدر آرد اما اینها بسر آرد ببرد شب سحر آرد شب ظلمت قمر آرد چو ز دریا گهر آرد ز بقر عنبر و سارا پادشاهی است که او را نه شریک است و نه مانند نه خویش است و نه پیوند کریم است که فیضی کرمش میرسد از ابر غطایش به گل و خار و خسارد اما جا بارد و واقف مغز آل دلی به سر و سامان همه از دم زدنی مورچگان چه حکیم است عیان است مرا شربت دارو کند او مرهم دلهای فگار است بغر غم زده یار است رساند به نوا مرحمتش شاه و گدا را زمین است خداوند زمان است خداوند جهان است خداوند جنان است خداوند کلام است شکور است غفور است رؤوف است ودود است و کریم است رحیم است لطیف است و بصیر عزیز است حزیم است قدیم است قدیر است کجا عقل برد را به پایان صفاتش علمای و فضلا و فقرا را
خلق مغلا بود، از جنت خود او را دیدی که براندم من. در نو زدن توفان در بر تلاطم شد، از موج گذر او را تا اوج رساندم من. ای موسی بد و سد خاری در دام بلا کردم، عمرش به چنین بگذشت با دوست چنان من. من یوسف ماهرو را از دست برادرها، از مسند چاهو را بر چاه کشاندم من. دندان محمد را با سنگ جفا خستم، خود خوبی یحیی را در خاک فشاندم من. فرعون که جان دادم او را نبدادم درد، در مرتبه اعلی او را بنشاندم من. جانی محالم را در قبضه خود بستم، دارنده و گیرنده به شک و گمانم من. با دشمن خود کردم صدگونه مروت را، ای با دوست و صد خاری هر دم برساندم من. بگذر تا اخیر امروز از جان فنایی خویش، در سینه خود دوگی خنجر بخلانم من. گل گفت که من مذهب دینی دارم، امرای رسول هم نشینی دارم. رنگم ز محمد استا بویم ز علیه، لطفی حسن و مره حسینی دارم. قادر ذوالجلال نامم بسرش، در عرش فلک نام محمد بنوش. رفتم بسری دو راه ماندم حیرانه،
بیا ببیشت دست بر سوراخ بری از سر ما رنده کن پای در گلمنی از نش خارنده کن گر شناور نستی تا بر لبی دریا نباد در میانش غرق گردی از کنار اندیشه کن در سپاهی نیستی تیر و کمان با دست مگیر در میانی دشت رفتی از سوار اندیشه کن سر دل با یار خود هرچند بتوانی مگو یار اگر یار بود از یار یار اندیشه کن دشمنت گر پشه باشد کمتر از فیلش مدان یه نصیحت گیر به گوشو سینه ها اندیشه کن پشه‌ای شب زنده دار خون مردم میخورد زینهار از مردمی شب زنده